حفظ و گرامیداشت زبان تاجیکی که مقام دولتی دارد یکی از وظیفه‌های اساسی هر یک شهروند جمهوری تاجیکستان است. عملی گردیدن قانون جمهوری تاجیکستان درباره زبان دولتی جمهوری تاجیکستان امکانیت می‌دهد که نمایندگان تمام کارخانه و تشکیلات، اداره و مؤسسه‌ها در اساس قانون ذیل کار و فعالیت نموده با این راه در رشد منبعی زبان ادبی همان زمینه گذارند. در اداره جمعیت مطلوبات شهر ترسونزاده تمام حجت‌نگاری با زبان دولتی و طبق طلبات قانون جمهوری تاجیکستان درباره زبان دولتی جمهوری تاجیکستان براه مانده شده است. شعار و آویزه‌ها نیز در اساس قانون مذکور نوشته شدند. با مقصد رشد زباندانی کارمندان طبق طلبات بند 4 ماده 3 قانون جمهوری تاجیکستان درباره زبان دولتی جمهوری تاجیکستان میان کارگران آموزش زبان دولتی براه مانده شده است. من سرمتخصص جمعیت مطلوبات شهر ترسونزاده شریف شرف می باشم. چقدر که میبینید در جمعیت مطلوبات همه حجت گذاری ها خب آویزهایی که در کلیدار و در بیناها آویزان کرده شده است، یعنی نصب کرده شده است، با زبان تاجیکی می باشد و همه حجت گذاری و مجلس هایی که میگذارونیم، پروتکل هایی که میگذارونیم همش با زبان تاجیکی می باشد و در یک مدت یک ماه یا 2 ماه عاید آموزش کارمندان با زبان تاجیکی گذرانیده می شود و معاشرت بین کارمندان و آدمانی که می روند بین اینها با زبان تاجیکی بوده است. خیلی در جمعیت مطلوبات کمبودی ها برای قانون زبان تاجیکی کمبودی ها نیز جایگیر است. در مدت کوتاه این اصلاح شونده می باشند، چقدر که از طرف اعضایان کمیسیا تست نظارت برده ایستادند، کمبودی ها حل می گردند. در حجتگذاری ها بعضی خطاهای املایی دیده می شدند. جهت اصلاح این و دیگر کمبودی های وابسته به اجرایش قانون زبان دولتی مسئولین وعده کردند که تدبیرهای سری وقتی می اندیشند.